Good morning guys, it's Mr. Taster here. I'm with Chef Haidari in Afghanistan. And today we're gonna make amazing Afghani kebab in the middle of jungle. شف خیلی خوشحالم در خدمتتم. همچنان خوش آمدید. ممنونم ازت. بخیر سلامت باشین. چیا قراره درست کنیم امروز؟ یک کباب 10 متری مشتی افغانی. به به. چیا داره توش؟ با سبزی پخته میشه. هم گوشت داره، هم چربی و هم سبزی. گوشتم که گوسفنده. گوشت گوسفند داره. گوسفندم که آوردیم همینجا چرخش میکنیم و کباب میزنیم برام. آماده میکنیم بعد. برو بریم. جعفری، گشنیز، کلمبرک، نعنا اینا شسته میشه میریم داخل کباب.
گوشت آماده شد، شمشیری شد. بعد از اون جعفری رو خورد کردیم. عالم گشنیش رو آماده میکنیم، به اضافه میکنیم. کلا چیا داره شف؟ جان چیا بهش اضافه میشه؟ به این نعنا، جعفری، گشنیج، فلفل تازه و سیر. سیر و فلفل تازه و گشنیج و جعفری و نعنا. کلم هم داره؟ کلم برای تزیینه. برای تزیین. It's onion time. Let's start 10-meter Afghani kebab, Shami kebab. You ready? Yeah. Yeah. ادویه بده، ادویه. That's salt, black pepper, ginger powder, red pepper, و تخم گشنیج.
صبر کن کم بگذار. Ya Yusuf, seyret. Bien gelo. نه حمله نه هنوز حمله نه به افتخار خودتون. Alright guys, this is it. Afghani kebab, Shami kebab in Herat, near Herat. Chef Haidari made amazing job. This butcher was amazing. And this gentleman, all people helped us to have this amazing 10-meter kebab. شف دمت گرم. بخیر و سلامت باشید. سلطان‌های سلطان. یعنی این کبابو من دیدم گفتم محال شف بتونه اینو در بیاره که دیگه اصلا دیدیم چه کبابی هم شده. اوکی؟ Everyone ready? خب. لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين. Guys, Afghanistani people are so kind. They asked me to start first. افغانستانی‌ها بسیار مهربانن و همیشه مهمان نواز. معروفن به مهمان نوازی در دنیا. و از من دعوت کردن که من اول شروع کنم این کبابو. دستشو درد نکنه. خیلی هم گشنم. نارنج، sour orange. Wow. So delicious. I love him. Thank you.